درود دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. من بهار عسکری هستم و باعث افتخارم هست که توی این کانال آموزش‌های بسیار جذابی رو در اختیارتون قرار میدم. امروز قراره بوکمارک بلوط رو در اختیارتون قرار بدم. یه بوکمارک بسیار بامزه و یونیکه و خیلی کیوته و اگر شما دوست داشته باشید میتونید این رو به عنوان جا کلیدی هم استفاده کنید. یعنی این برگی که بهتون آموزش میدم رو اینجا نصب کنید و به عنوان جا کلیدی ازش استفاده کنید. خیلی بامزه است، خیلی دوست داشتنیه. در ضمن این بوکمارک های دیگر رو هم که شبیه کدو و همچنین قارچ هست رو هم براتون در نظر گرفتم که توی آموزش های بعدی حتما در اختیارتون قرار خواهم داد. برای اینکه من این باف رو یه توضیحی بدم که با چه متریالی باف زدیم، ببینید بچه ها، من از نخ آلیز دیوا استفاده کردم که ظریف باشه و همچنین قلاب شماره 2 و احتمالا باف رو با یه نخ درشتر و قلاب شماره 3 بهتون آموزش میدم که قابل دید باشه توی ویدیو. ولی اگر بخواین کار کوچولو و خیلی بامزه بشه، با آلیز دیوا یا نخهای مرسریزه کتان پنبه میتونید باف بزنید. خیلی خوشگله این بوکمارک، شما میتونید اینجوری استفادهش کنید و این قسمت خود بوکمارک اینجوری آویزون میشه و این قسمت هم که قسمت پایین بوکمارک هستش و شما میتونید بر اساس سایز کتابتون این بوکمارک رو قسمت زنجیرهاش رو خودتون تنظیم بکنید و تغییر بدید. برای قسمت داخلش هم الیاف نیاز دارید که پرش بکنیم. بافتش بسیار آسونه، با هم گام به گام میبافیمش. قسمت گلدوزه هاش رو هم بهتون آموزش میدم و یه بوکمارک خیلی کیوت و بامزه رو در نهایت خواهید داشت. من خودم خیلی دوستش دارم، واقعا خیلی بامزه و شخصیت داره. بریم که آموزش رو با هم شروع کنیم. قبل از اون ازتون میخوام که این آموزش رو فقط و فقط از طریق کانال یوتیوبم دریافت بکنید، چون این آموزش فقط برای این کانال ضبط شده و آپلود شده. بریم که با هم باف رو بزنیم. خب برای شروع ما باید ماجیک رینگ بزنیم و توی ماجیک رینگ 4 تا پایه کوتاه ببافیم. ماجیک رینگ رو به این صورت میزنیم، یه دونه زنجیره میزنم و 4 تا پایه کوتاه توی این ماجیک رینگ میبافم. ببینید 1 2 3 و سومی رو که بافتم ماجیک رینگم رو جمع میکنم و 4می رو مجدد توی این ماجیک رینگ میبافم. خب یا قبل از اینکه جمعش بکنید 4مین پایه رو توی ماجیک رینگ ببافید. بافتمون اسپایرل هست، در انتهای رج بست نمیزنیم. الان ببینید 1 2 3 و 4 تا پایه داریم. خیلی کوچولوه، شاید شما نبینید، ولی خب از رج های بعد کم درشتر میشه و واضح‌تر خواهد بود. رج 2 باید اولین پایه رو افزایشی ببافیم، پایه دوم تک، افزایش و تک. به این صورت ببینید بچه ها، همونطور که گفتم اولین رج ذره شاید سخت دیده بشه، پس رج اول، رج دوم 2 تا پایه کوتاه میبافیم توی پایه اول و بعد یه دونه پایه توی پایه دوم میبافیم. مجدد 2 تا پایه توی پایه سوم میبافیم، یعنی افزایش میدیم. من دستورش رو تصویرم براتون مینویسم که راحت باشید. و یه دونه پایه توی پایه بعدی. خب به این قسمت که رسیدید بچه ها، بافتتون رو به طرف بیرون هل بدید. خب به خاطر اینکه این بافت باید این قسمت پایینش کوچولوه، باید به طرف بیرون بافت بخوره. میتونید از مارکر استفاده کنید از رج سوم به بعد. من از یه دونه نخ استفاده میکنم. توی بافتای عروسک بافی نخ راحت تره چون خیلی رج ها کوچولوه. خب حالا ببینید بچه ها، ما برای در انتهای این رج الان 6 تا پایه داریم. خب ما برای این رج سوم باید توی هر کدوم از این پایه ها 2 تا پایه ببافیم و در انتهای رج 3
12 تا پایه خواهیم داشت. ببینید پایه اول افزایش میبافم به این صورت و توی هر کدوم از این پایه ها 2 تا پایه میبافم تا انتهای رج که میشه 12 تا پایه. یه ذره دیده شدنش فکر کنم، حالا من تمام تلاشم میکنم که بتونم زوم کنم و اینها، ولی باز هم شاید اونقدر واضح نباشه، برای همین رو تصویر می نویسم پترن رو. خب تا هر کدوم از این پایه ها 2 تا می بافم. خب بریم رج 4 رو ببافیم. بچه من سرما خوردم، صدامم گرفته، ببخشید واقعا. رج 4 رو میخوایم ببافیم. یه دونه پای کوتاه میبافیم، یه افزایش، یه پای کوتاه، یه افزایش و 6 مرتبه این کار رو تکرار میکنیم و در نهایت 18 تا پایه خواهیم داشت. ببینید یه دونه پای کوتاه و یه دونه افزایش. این نخی که من انتخاب کردم اصلا مناسب نیست، ولی برای این بافت یه ذره بین بافتم سوراخ ایجاد میشه. یه دونه پای کوتاه و یه افزایش. خب اینو که بافتم 6 مرتبه، یه پای کوتاه و یه افزایش، 18 تا پایه در انتهای این رج خواهم داشت. میرسیم به رج 5. مارکر رو به این طرف هدایت میکنم. ببینید رج 5 یه دونه افزایش میدم و بعد 2 تا پای کوتاه میبافم. این کار رو 6 مرتبه انجام میدم، یعنی تو پای اول افزایشی بافتم. خب پای دوم تک میبافم و پای سوم هم تک میبافم و این کار 6 مرتبه تکرار میشه. در انتهای این رج 24 تا پایه داریم. ببینید افزایش، تک و یه دونه دیگه پای تک، به همین ترتیب تا انتهای رج 6 رو میخوایم باف بزنیم. این نخ رو میارم این طرف که مشخص بشه ابتدای رج به چه صورت هست. حالا توی این رج 5 تا پایه میبافم، یه افزایش میدم و 4 مرتبه این کار رو انجام میدم و در انتهای این رج 28 تا پایه خواهم داشت. 1 2 3 4 و 5 تا پایه میبافم. خب بعد توی پایه ششم افزایش میبافم و این کار 4 مرتبه انجام میشه. 1 2 3 4 5 و افزایش. خب این رج که تموم شد بچه ها، در انتهای این رج 28 تا پایه دارید. خب رج 7 تا انتهای رج 15، یعنی 7 8 9 10 11 12 13 14 15 9 رج بدون اینکه افزایش بدید باف میزنید. خب این رو که تموم کردید 28 تا پایه دارید و 9 رج بدون افزایش باف بزنید. عزیزان ببینید من 9 رج بافتم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 رج. خب حالا از اینجا باید کاهش انجام بدیم. 2 تا پایه می بافیم و این 2 تا رو با هم یکی می کنیم. برای کاهش ها دقت کنید که باید کاهش رو اینجوری که بهتون میگم انجام بدید. ببینید پایه اول رو که می بافیم، پایه دوم رو هم می بافیم. خب حالا پایه 3 و 4 رو میخوام با هم یکی بکنیم و کاهش انجام بدیم. لوپ جلویی پایه اول رو میگیریم و هیچ نخی از اینجا توی قلاب وارد نمی کنیم. مجدد لوپ جلویی پایه بعدی رو میگیریم، نخ رو در میاریم. الان 2 تا لوپ روی قلاب داریم و با هم یکی میکنیم. این کار رو باید 7 مرتبه تکرار بکنیم، یعنی 7 تا کاهش داریم. در انتهای این رج 21 پایه خواهیم داشت. ببینید 2 تا پایه بافتم، لوپ جلویی پای بعدی، لوپ جلویی پای بعدی، نخو میگیرم و این 2 تا رو با هم یکی میکنم. این روش کاهش باعث میشه که سوراخ ایجاد نشه توی بافتتون. برای عروسک بافی و آمیگورومی این مدل تکنیک رو برای کاهش خوبه که استفاده کنید و یاد بگیرید. خب پس من این باف رو انجام میدم. یه دونه پای کوتاه، یه دونه پای کوتاه و یه دونه
کاهش و در انتهای این رج 7 پایه کم میشه 21 پایه. اینو ببافید. این مرحله بعد از اینکه این رج رو بافت زدید میتونید بافتتون رو پر کنید با الیاف و محکم پرش کنید. خب اگر هم نیاز بود که بعداً دوباره شارژش کنید، بعد از اینکه دو رج بعدی رو بافتید میتونید مجدد پرش بکنید. خب به این صورت. بهتره که نختون حالت کیسانی نداشته باشه. این نخی که من دارم یه ذره کیسانی داره، برای همین گفتم که خیلی مناسب این مدل باف نیست. ببینید یه ذره کیسانی داره نخم. من با اینو با نخ آلیز دیوا باف زدم و آلیز دیوا خیلی نخ محکمی هستش و برای آمیگورومی هم خیلی خوبه، برای کاری که میخواین ظریف باشه. خب من اینو تقریبا پر کردم. حالا شروع میکنم به ادامه بافتم. خب یه دونه پایه میبافیم، خب و بعد یه دونه کاهش میدیم و این کار 7 مرتبه تکرار میشه. کاهش هم که به همون شیوهی که بهتون آموزش دادم، یه دونه پایه میبافم و یه دونه کاهش میدم و 7 تا پایه در انتهای این رج کاهش پیدا میکنه و در نهایت 14 تا پایه خواهید داشت. ببینید یه دونه پایه و یه دونه کاهش، یه پایه و یه دونه کاهش تا انتهای این باف رو انجام بده. قرار رج آخر رو ببافیم. برای رج آخر 7 تا کاهش داریم، یعنی تمام این پایه ها رو دو تا با هم یکی میکنیم. اگر احساس کردید که نیاز هست که کارتون رو بیشتر پر کنید با الیاف، توی این مرحله میتونید کارتون رو شارژ کنید. خب ببینید من الان دارم دو تا بافتم و میزنم و 7 تا پایه در نهایت خواهم داشت. ببینید اینطوری. خب بعد از اینکه بافتم تموم شد، نخ مارکرم رو در میارم. خب و بعد نخ رو بلند قطع میکنم، حدوداً 30 سانت نختون رو نگه دارید. حالا ببینید من همونطور که گفتم این هنوز خیلی شل هست و بهتره که یه ذره پرش کنم. هرچند اینو هرچی پر کنم نخم کش میاد و چون برای آموزش دارم این نخ رو استفاده میکنم مهم نیست. شما سعی کنید که بافتتون حتما بافت منسجم و خیلی محکمی باشه که در نهایت نتیجه کار مثل کاری که بهتون نشون دادم باشه. خب خب تقریبا کافیه. حالا این نخی که اینجا جمع کردیم و باید بدوزیمش. خب یعنی قسمت بالای کار رو باید کامل جمع بکنیم. یه سوزن برمیدارید، ترجیحاً نوک سوزنتون تیز نباشه. حالا این سوزن من یه ذره تیز، مهم نیست. خب ببینید وارد این پایه ها وسطش این سوزن رو در میارید. خب دونه دونه این 7 پایه رو سوزن واردش میکنید، یعنی لوپ جلو رو میگیرید و از وسط
پایه درش میارین. به این ترتیب و در نهایت نختون رو که بکشید کل این قسمت جمع میشه و با چند تا کوک رفت و برگشتی میتونید این باف رو محکم کنید. خب نخم رو قطع میکنم. میتونید نختون رو هم قطع نکنید و برای دوخت قسمت بالا استفاده کنید، ولی من برای دوخت قسمت بالا از نخ خود قسمت بالا استفاده میکنم. این از قسمت پایین بلوطمون که من چون با این نخ باف زدم کارم درشت‌تر شده. خب برای قسمت بالا من نخ این رنگی دارم، قهوه‌ای، که ضخامت شبیه این نخ باشه. سبز هم رنگ خودش نداشتم، برای همین با قهوه‌ای میتونم باف بزنم. خب و باید ماجیک رینگ ببافم و بیام پایه ذرتی توی ماجیک رینگ 5 تا پایه ذرتی ببافم. خب پایه ذرتی به این صورت هست که یه دونه زنجیره میزنم که نخم روی ماجیک رینگ فیکس بشه و با 4 تا پایه متوسط پایه ذرتیمو رو تشکیل میدم. ببینید نخ پشت قلاب و الان 1 2 3 تا لوپ روی قلاب دارم، اینا رو با هم یکی میکنم، این میشه یه دونه پایه. خب باید 4 تا پایه متوسط رو ببافم، این سومی و 4مین پایه متوسط. ماجیک رینگ رو هم که دارم. خب 5 تا پایه ذرتی یا پاپکورن باید ببافم. خب ببینید بچه‌ها، میام و توی اولین پایه قلابم رو وارد میکنم، این نخ رو میگیرم خب و از توی این پایه اول در میارم و این بافت پاپکورنم ایجاد شد. خب یه دونه زنجیره میزنم و میرم دومین پایه رو میبافم که از 4 تا پایه متوسط تشکیل شده. ببینید 1 2 3 و 4. خب به این صورت اینطوری. امیدوارم که شما با این رنگ ببینید، چون همه نخهایی که داشتم رنگش تیره بود توی این ضخامت و میخواستم که شما راحت تر ببینید برای اون قسمت. خب این یه دونه زنجیره بعدش رو هم زدم، دوباره توی همین ماجیک رینگ پایه متوسط. ببینید 1 2 3 و 4. خب 4 تا پایه بافتم. الان اینجا قلابم رو وارد میکنم و این رو به صورت یه پایه ذرتی در میارم، یه دونه زنجیره میزنم، مجدد میام توی پایه بعدی 1 2 3 و 4. خب اینم 4مین پایه. تو پایه اول قلاب رو وارد میکنم و پایه ذرتی. ببینید 4 تا پایه ذرتی تشکیل شد. یه دونه دیگه ببافم که بشه 5 تا. 1 2 3 و 4. خب ما باید 4 تا پایه 5 تا پایه ذرتی ببافیم که از 4 تا پایه متوسط تشکیل شده. در انتها هم یه دونه زنجیره میزنم. حالا این نخ رو میکشم و الان ببینید چه بامزه شد. 1 2 3 4 5 تا پایه ذرتی داریم. خب ما به این قسمت بالای پایه ذرتی بس میزنم. خب میخوایم رج 2 رو شروع کنیم. بچه‌ها رج 2 یه دونه پایه ذرتی روی پایه ذرتی، یه دونه پایه ذرتی بین این دوتا که یه دونه زنجیره میزدیم، اینجا قلاب رو وارد میکنیم و پایه ذرتی میبافیم. یعنی در انتهای رج 2 ما 10 تا پایه ذرتی داریم که 5 تاش روی این پایه هاست و 5 تاش هم بین این پایه هاست. ببینید یه دونه زنجیره میزنم و میام اینجا 4 تا پایه متوسط میبافم و تبدیلش میکنم به پایه ذرتی. ببینید اینجوری. خب 1 2 3 و 4. خب 4 تا پایه متوسط بافتم، میام روی اولین پایه و پایه ذرتی رو میبافم، بعد یه دونه زنجیره میزنم، بعد میام بین توی رج 1 ببینید بین این پایه و این پایه اینجا
اینجا قلابم وارد میکنم، یه دونه ببینید زنجیره‌ای که زده بودیم اینجا میام و یه دونه پای ذرتی میبافم. ببینید 1 2 تا لوپشو بگیرید. خب 2 3 و این هم از 4مین پای متوسط که با هم باید جمع بشه. قلاب رو وارد پای اول میکنم و اینطوری نخو میگیرم و دومی رو هم بافتم. مجدد زنجیرش رو حتما بزنید. خب مجدد میام روی پای ذرتی و یه دونه پای ذرتی میبافم و این کار رو تا انتهای رج باید تکرار کنید. یه دونه روی پای ذرتی، یه دونه بین پای ذرتی. پای ذرتی هامون هم حتما حواستون باشه که همه از 4 تا پایه متوسط تشکیل شده و زنجیره بعدش هم فراموش نشه. خب من اینو تا انتهای رج میبافم. خب ببینید بچه ها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا دونه ذرتی بافتم. حالا میام و به اولین پایه این بالای ذرتی بس میزنم. خب توی این رج میخوام 15 تا پای ذرتی داشته باشم، یعنی این که میام روی اولین پای ذرتی یه پای ذرتی میبافم، داخل این فضا بین این دوتا یه دونه میبافم، اینو رها میکنم و تو فضای بعدی این پایه رو میبافم و 5 مرتبه این کار تکرار میشه. ببینید روی پای ذرتی، بین پای ذرتی ها اینو رها میکنم، اینجا باف میزنم. روی پای ذرتی، بین پای ذرتی ها اینو رها میکنم، اینجا باف میزنم و این کار باید تکرار بشه تا در انتها ما 15 تا پایه ذرتی داشته باشیم. یا با هم ببافیم. ببینید اولین پایه روی پای ذرتی میبافم، یه دونه 2 تا 3 تا و 4 تا پایه اول قلاب وارد میشه، جمع میشه. خب یه دونه زنجیره میزنم، بعد میام بین این دوتا پایه ها، خب اینجا قلابم رو وارد میکنم. امیدوارم که شما خوب ببینید بین این دوتا، خب اینجا قلابم رو وارد میکنم و پای ذرتی رو میبافم به این صورت. خب به این ترتیب. خب حالا یه دونه زنجیره میزنم، این پای ذرتی روش نمیبافم، میام این کنار بین این دوتا باف میزنم. خب به این ترتیب 1 2 3 و 4. این 4 تا رو با هم یکی میکنم، اینطوری جمعش میکنم. خب مرحله اول تموم شد. حالا باید بیام روی پای ذرتی باف بزنم. ببینید روی پای ذرتی 1 2. وقتی میگم روی یعنی این پایه‌ای که جمع کردیم تو رج قبل قلاب رو توی اون پایه باید وارد کنم. خب 3 و 4 به این ترتیب و بافتو جمع میکنم. خب بعد میام بین این دوتا باف میزنم، 1 2 3 و 4. خب حالا یه دونه زنجیره، این پای ذرتی رو رها میکنم، میام بین این دوتا. ببینید اینجوری با دستتون بکشید یه فاصله است، تو اون فضا قلاب رو وارد میکنید و پای ذرتیش رو میبافید. خب این کار رو باید تا انتهای رج تکرار کنید و در انتهای رج 15 تا پایه ذرتی خواهید داشت. در انتهای رج 3 برمیگردم بهتون میگم که رج 4 رو چطور ببافید. در انتهای رج 3 ما 15 تا پایه داریم. ببینید 2 4 6 8 10 12 14 و 15 تا پایه. خب بعد از اینکه 15مین پایه رو بافتیم باید بیایم و به اولین پایه رج بس بزنیم. خب برای رج 4 هیچ افزایشی نداریم، فقط اینکه بین این پایه ذرتی ها، توی این فضای بین پایه ذرتی ها میایم و تو هر کدومش یه دونه پایه ذرتی میبافیم. اول یه دونه زنجیره میزنم که این کار قد بگیره و بعد نخ رو میندازم پشت قلاب و بین این دوتا میام و پایه ذرتی رو میبافم. ببینید 1 2 3 و 4 تا
پایه رو میبافم. از پایه اول قلابمو وارد میکنم، نخو میگیرم و یه دونه زنجیره میزنم. خب میام بین این و این پایه مجدد 1 2 3 و 4. توی این رنج هیچ افزایشی نداریم، برای همین بین پایه های ذرتی باف میخوره. ببین بین این دوتا 1 2 3 و 4 و چون افزایش نداره حالت کاسه‌ای میگیره دیگه، میاد به این طرف. خب این باف رو تا انتها انجام بدید. در انتهای رنج 15 تا پای ذرتی خواهید داشت. نختون رو بلند قطع کنید که برای اتصال این قسمت به بدنه بلوط ازش استفاده کنید. ببینید اینطوری میشه و بعد این میاد و توی قسمت بالا این شکلی قرار میگیره. ببینید چه بامزه است. خب من اینو میبافم تا انتهای رنج 15 تا پای ذرتی بست میزنم و نخم رو بلند قطع میکنم. خب دوستای نازنینم ببینید من این رو کات کردم، نخ رو بلندتر، و الان میخوام روی بدنه قرار بدم. ببینید چه بامزه شد و بیام و بدوزمش به بدنه. به چه صورت؟ ببینید میام این رو در امتداد خودش، ببینید این پایه دوخ میزنم و از اینجا نخ رو سوزن رو در میارم. خب به این صورت. میتونید هم با چسب حرارتی این کار بکنید ولی با دوخت تمیزتر در میاد و خیالتون راحت تره. ببینید اینطوری دور تا دور این دوخت رو انجام ده. از اینجا که در میاد میای پایین و اینطوری دوخت رو تکمیل میکنی به این شکل. خب ببینید تا اینجا باید بدوزم. خب تا اینجا که دوختو زدم، خب این نخ رو قطع نمی کنم. اگر بخوام این رو برای ابروهاش استفاده کنم از همین رنگ، این نخ رو اینجا نگه می دارم. خب حالا شما باید تصمیم بگیرید که چشماشو کجا میخواین گلدوزی کنید. من از نخ مشکی استفاده می کنم که بتونم چشاشو گلدوزی کنم. میتونید چشاشو مشخص کنید اول با سوزن تهگرد و بعد به سلیقه خودتون گلدوزی کنید. این قسمت هاش دیگه سلیقه‌ای هستش. اینکه چشو کجا بدوزید، من اینجا فکر کنم خوب باشه. خب یه ذره از این نخ رو نگه میدارم. اول باید تست کنم. ببینید به صورت مستقیم فکر کنم جاش خوبه. خب از همینجا 2-3 مرتبه به صورت رفت و برگشت چشمو میدوزم، ولی نخو خیلی نکشید. خب یه مرتبه دیگه هم بدوزم اوکی میشه. خب این از این. حالا میام و به فاصله تقریبا 3 تا فکر کنم اینجا خوب باشه. آره 2 یا 3 پایه به این صورت این رو هم گلدوزی میکنم.
در امتداد هم باشن. اینطوری. این قسمتاش خیلی سلیقه‌ایه، میتونید چشم بچسبونید خودتون دیگه، هر جور که دوست دارید میتونید قسمتاشو تزیین کنید یا گلدوزی کنید یا نقاشی، که بهتره رو کانوا نکنید چون خوب در نمیاد. ولی خب ببینید بچه ها، من اینو میبرم این طرف به این صورت. خب فعلا این نخو اینجا رها میکنم. حالا نخ سفید رو بر میدارم، برای قسمت وسط چشمش میخوام، برای اینکه شخصیت بگیره چشمش، میام و نخ سفید استفاده میکنم. ببینید بچه ها، از این قسمت سوزنم رو وارد میکنم. این قسمت رو تستی میزنم دیگه، امیدوارم که خوب در بیاد چون که همش حسیه دیگه. ببینید از اینجا فقط محکم نخو نکشید به هیچ عنوان. خب آروم. اینطوری ببینید. خب از همینجا که نخ در اومده، برای این چشش سوزن رو اینطوری وارد میکنم و کوچولو اون طرفتر خب این هم از چشاش. خب حالا الان تصمیم میگیرم که میخوام ابروهاشو مشکی بزنم اینجوری یا قهوه‌ای بزنم. فکر کنم برای اینکه خیلی دیگه تیره نشه قهوه‌ای بهتر باشه. خب پس ابروهاشو با قهوه‌ای کار میکنم. بچه همه اینا به خودتون سلیقه‌ای بستگی داره. اصلا دلتون بخواد برش لبخند بکشید، یه دهن کج بذارید، گلدوزی کنید، اینو به خودتون بستگی داره. من میام اینجا و یه دونه ابرو هم براش گلدوزی میکنم به این ترتیب. ببینم خوب میشه. خوب نشد بازش میکنم با مزش. خب اینم از ابروش. خب ببینید این ابروش چی پسرونه شد. حالا اگه دلتون بخواد مثلا میتونید یه دهن کج برش بذاری یا یه لبخند بذاری، این دیگه به خودتون بستگی داره، ولی من ترجیح میدم که لبخند نداشته باشه. خب حالا وقتشه که این نخ‌ها رو لابلای بافتتون چند دور مخفی کنید و میتونید با این نخ‌هایی که اینجا دارید گره بزنید و داخل بافت ببینید من میتونم این نخ رو با این دوتا گره بزنم این صورت. خب این گره رو که ایجاد کردم سوزنم رو وسط گره وارد میکنم و از این طرف درش میارم. چون بافتم یکم درشته این نخ راحت در میاد. خب این از این
نخهای دیگه هم به همین صورت گره میزنم و داخل بافتم مخفی میکنم. فعلا این بخش اول کارمون هست. این بچه ها برای بافت بدنه و سرش خیلی مهمه که نخها هم ضخامت باشه. خب من چون رنگ سبز هم ضخامت این نداشتم و این یه ذره درشتر هست، برای همین برای قسمت برگش از این استفاده میکنم. حالا شما از هر رنگی که دلتون بخواد با هر ضخامتی میتونید. حتی ببینید اگر من این رو برای این استفاده کنم هم قشنگه. فکر کنم این رنگ قشنگ تر باشه، پس اینو فقط برای ضبط آموزش استفاده میکنم. بعد برای خودش یه دونه با این نخ نازکتر آلیز دیوا باف میزنم. ببینید چقدر بامزه میشه. حتی شما میتونید 2 تا باف بزنید، اینجوری بچسبونید برای جا کلیدی یا بک چارم، و برای بوکمارک هم شما میتونید این شکلی بلند ببافید و اینها رو به صورت ست ارائه بدید. چه برای دوستانی که پیج اینستاگرامی دارن، به نظرم خیلی گزینه خوبی هست، چه برای افرادی که ببینید چقدر خوشگل بچه‌ها، چه برای افرادی که دوست دارن بر خودشون عزیزانشون ببافن و هدیه بدن. خب پس من این رنگو فقط برای آموزش استفاده میکنم چون خیلی به این زیاد جالب نیستش. خب حالا ببینید بچه‌ها، برای بافت قسمت برگمون ما باید زنجیره بزنیم. خب برگمون کلا 2 رج هستش و این قسمت هایی که این شکلی میشه مدل های مختلف بافته که بهتون میگم چطور بافتش رو بزنید. خب دقت کنید و با من بافت رو انجام بدین. خب اول باید 12 تا زنجیره بزنیم. ببینید 12 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 تا زنجیره زدم. خب و بافتم رو از زنجیره دوم و از قسمت پشت زنجیره شروع میکنم. ببینید از اینجا زنجیره اول رو رها میکنم و توی لوپ پشتی زنجیره دوم شروع به بافت میکنم. 4 تا باید پای کوتاه ببافم. اگر براتون سخته اولین پایه رو مارکر بذارید. ببینید 1 2 3 و 4. 4 تا پای کوتاه میبافم، 4 تا پایه متوسط. 1 2 3 4 تا پایه متوسط میبافم. ببینید 1 2 3 و این هم از 4مین پایه متوسط. خب حالا میام اینجا یه دونه پایه بلند میبافم به این صورت. یه پایه بلند میبافم. توی پایه بعد باید 2 تا پایه بلند ببافم، یعنی افزایش دارم اینجا تو این زنجیره، بهتر بگم 2 تا پایه بلند میبافم. ببینید 1 و 2. خب و حالا توی زنجیره آخر باید 4 تا پایه بلند ببافم. ببینید اینطوری توی زنجیره آخر 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. خب حالا همه این بافتی که انجام دادیم طرف این طرف، ببینید همه این بافت باید انجام بشه مجدد. من الان ببینید این زنجیره‌ای بود که جمع کردم، حالا باید بیام و توی پایه‌ای که اینجا دارم، ببینید اینجا توی این پایه، توی این زنجیره که روبروی این افزایشی بود، توی این قلابم رو وارد کنم و 2 تا پایه بلند رو ببافم. خب به این صورت، این شکلی. خب پایه بعدی پایه بلنده یه دونه. خب حالا باید 4 تا پایه متوسط ببافم یا پایه ساده. اسم این پایه بچه‌ها هم متوسط بهش میگن هم پایه ساده. این دومی پایه، سومین پایه و این هم 4مین پایه. و حالا تا انتها 1 2 3 4 تا پایه کوتاه باید ببافم. ببینید نخم رو هم لابلای باف مخفی کردم. 1 2 3 و 4. خب این رج اولمون و رج بیسمون بود که اینجوری شد برگ. ببینید خب برگ بلوط
اینجوریه دیگه، مثل این. حالا ببینیم که رج 2 رو چطور ببافیم. میام به اولین پایه بست میزنم، خب، و یه دونه زنجیره میزنم. خب حالا یه دونه پای کوتاه میبافم اینجا، قلابم رو وارد میکنم و یه دونه پای کوتاه میبافم. خب حالا 2 تا پایه متوسط توی این پایه میبافم. ببینید توی پایه بعدی اینو میبافم. ببینید 2 تا پایه متوسط، 1 تو همین پایه، 2. خب 2 تا پایه متوسط رو که بافتم، حالا 2 تا زنجیره میزنم و توی همین پایه‌ای که 2 تا پایه متوسط رو بافتم میام و یه دونه بست میزنم. خب اینجوری شد. حالا تو پایه بعدی هم بست میزنم، میرم توی پایه بعدی بست میزنم. خب به این صورت میام توی پایه بعدی یه دونه پای کوتاه میبافم. خب توی پایه بعدی بچه ها ببینید توی پایه بعدی میگم یعنی یه دونه پایه داریم. خب یه دونه پایه متوسط میبافم. اوکی. حالا تو پایه بعدی چند تا پایه داریم؟ 3 تا پایه بلند میبافم. 1 توی همین پایه، 2 و توی همین پایه 3 تا پایه بلند میبافم. بعد 3 تا زنجیره میزنم و بعد تو همین پایه‌ای که 3 تا پایه بلند بافتم میام و بست میزنم به این صورت و این بخش دیگه برگمون تشکیل شد. حالا میام توی پایه بعدی و بست میزنم به این صورت. حالا میام تو پایه بعدی و پایه کوتاه میبافم. تو پایه بعدی پایه متوسط میبافم. تو پایه بعدی پایه بلند میبافم. اینطوری. خب حالا اینجا باز تو یه دونه پایه چند تا پایه باید ببافم؟ اینجوریه. 2 تا پایه بلند تو این پایه میبافم، 1 و 2. 2 تا زنجیره میزنم و توی همین پایه میام و بستش رو میزنم. ببینید این شکلی شد. بعد از اینکه این کار رو کردم میام پایه بعدی هم یه دونه بست میزنم. بعد از این بست میام توی پایه بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافم. تو همین پایه یه دونه پایه متوسط میبافم و توی همین پایه یه دونه پایه بلند میبافم. یعنی توی این قسمت 3 تا پایه توی یه دونه پایه بافتیم. حالا هر کاری که از اینجا کردیم باید از این طرف قرینش رو انجام بدیم. یعنی من الان باید این 3 تا رو اینطوری برعکس ببافم. ببینید الان میام اینجا تو پایه بعدی یه دونه پایه بلند میبافم، یه دونه پایه متوسط میبافم تو همین پایه و یه دونه پایه کوتاه میبافم. خب به این صورت، یعنی برعکس دارم این بافت رو انجام میدم. میام توی پایه بعدی یه دونه بست میزنم. خب حالا تو پایه بعدی هم یه دونه بست میزنم، 2 تا زنجیره میزنم و بعد 2 تا پایه بلند میبافم. ببینید یه دونه پایه بلند تو همین پایه که بست زدم و زنجیره زدم. خب و این 2 تا پایه بلندش رو میبافم به این صورت. خب بعد از اینکه این کارو کردم میام توی پایه بعدی و پایه بلند میبافم. تو پایه بعدی پایه متوسط میبافم. تو پایه بعدی پایه کوتاه میبافم و تو پایه بعدی بست میزنم. ببینید دقیقاً قرینه داره میشه. خب بعد از اینکه این کار کردم تو پایه بعدی هم بست میزنم، 3 تا زنجیره میزنم و بعد تو همین پایه که بست زدم و 3 تا زنجیره زدم 3 تا پایه بلند رو میبافم. 1 2 و این هم از سومین پایه بلندی که بافتم. حالا میام توی پایه بعدی یه دونه پایه متوسط میبافم به این ترتیب. خب تو پایه بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافم. تو پایه بعدی یه دونه بست میزنم. تو پایه بعدی هم یه دونه بست میزنم. بعد 2 تا زنجیره میزنم و بعد تو همین پایه که بست زدم و 2 تا زنجیره زدم 2 تا پایه متوسط رو میبافم. ببینید 2 تا پایه متوسط. بعد میام تو پایه بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافم. خب بعد میام تو پایه بعدی بست میزنم
و اینجا میام به پایه اول هم بس میزنم. این هم از برگمون. چقدر خوشگل شد بچه‌ها. اینجوری میشه ببینید. خب حالا به اندازه‌ای که میخواین قد این زنجیرتون باشه و به اندازه کتابی که میخواین این بوکمارک رو براش استفاده کنید میایین و زنجیره میزنید. خب حالا من یه چیز فرضی زنجیره میزنم چون که نمیخوام اینو استفاده کنم. خب فرض کنید که من اینو به اندازه‌ای که میخواستم زنجیره زدم، نخم رو قطع میکنم، این نخ اضافه رو هم قطع میکنم. بچه‌ها میتونید این رو از پشت بخار بدید که این مرتب بشه یا سوزن کشیش کنید. ببینید چقدر بامزه است. خب حالا اینو باید بیاین و به این قسمت بالا بدوزید. ببین میدوزید و این بوکمارک میشه. البته این باید بلندتر باشه دیگه، این بستگی داره که قد کتابتون چقدر هستش. مثلا اینو دیدید دیگه، کتابمو حالا الان برداشتم از اینجا نیست. خب اینم از این که خیلی خیلی گوگولی و بامزه شده. میخوام براش با این رنگ به نظر خیلی خوشگل تره 2 تا برگ ببافم و به این صورت، یا یه دونه برگم قشنگه استفاده کنم. طوری که گفتم میتونید برای جا کلیدی، برای بوکمارک و همچنین بک چارم هم استفاده کنید. بچه ها حتما این کانال رو سابسکرایب کنید. در ضمن این 2 تا بوکمارک دیگه هم در نظر دارم که خیلی بامزه است. این کدوه که میاد بالای کتاب و میچسبه به کتاب، خیلی بانمکه. این هم که یه دونه قارچه که اینجوری آویزون میشه و در ادامه آموزش ها این 2 تا رو هم براتون ضبط میکنم و توی کانال قرار میدم. امیدوارم که آموزش ها رو دوست داشته باشید. حتما این کانال رو سابسکرایب کنید، نظرتون رو هم کامنت کنید. متشکرم، خیلی دوستتون دارم.